سلام و درود. سلیم ایوبزادم، اجرا کننده وظیفه مدیر بخش تاجیکی رادیو آزادی. یک پیام کوتاه دارم به همه خوانندگان تارنما یا وبسایت یا سامانه رادیو آزادی، به همه دوستان ما در شبکه‌های اجتماعی. البته میخواستم نخستین پیام من درباره کار دشوار و پرمحصول همکاران بخش تاجیکی رادیو آزادی باشد و اما این بیشتر یک آگاهی و یک اعلان است. از روز دوشنبه 20 می گرفته به بعد همه گونه شرحنویسی یا کامنت در تارنمای رادیو آزادی از طریق شبکه اجتماعی فیسبوک صورت میگیرد. چرا ما به این اقدام دست زدیم؟ به خاطر آنکه قبل از همه آنهایی میتوانند در صحبت ها و یا در بحث های اطراف موضوع یا مقاله ها شرکت کنند که در در شبکه اجتماعی فیسبوک حسابی خودشان دارند و دیده می شوند که اینا کی هستند. البته در آنجا حساب های دروغین زیاد است و اما سبب محوری یا مرکزی اساسی این است که دوستان گرامی خیلی زیاد تحقیر، توهین، دروغ، دعوت به عملهای غیر قانونی، تحقیر مقامات دولتی، تحقیر افراد علیحده، تهمت ها. اگر ما بگم که در یک روز ما چقدر شرح و کامنت را از بین میبریم و راه نمیدیم که به تارنمای رادیو آزادی نشر شوند، شما شاید حیران شوید و این رقم گاهی تا زیاده از 3 رقم، زیاده از 4 رقم هم بوده میتواند. برای همین ما این تصمیم گرفتیم و امیدواریم که به منفعت کار است. اگر کسانی که در شرح و تفسیر موضوع، مطلب، مشکلات، پیشنهادها شرکت ورزیدن میخواهند، باید دانند که هدفشان باید نیک باشد و این مقصدشان باید بهبود کار باشد، نه اینکه تحقیر یا توهین شخصی. بعضا حیران میمونی، بعضا کامنت های دراز مینویسن، شرح های دراز، خیلی خوب مسئله گذاری میکنن، خیلی خوب وضعیت را تصویر میکنن، فکت های دقیق میبرن، اما در آخر با چند دشنام قبیح همه اون کار رو به هم میزنن. ببینید ما این گونه شرح‌ها رو به هیچ وقت نشر کرده نمیتوانیم و گمانم نشود که ما شرح‌های شما رو اصلاح میکنیم، قسمت‌های تحقیر و دشنام و قباحت رو از بین میبریم، بقیه رو نشر میکنیم. اگر شاید در گذشته این تجربه بود، نه، ما یا همه نشر شما رو، همه شرح شما را نشر میکنیم و یا که از همین آن دست میکشیم، با وجود آن که در آن فکرهای خوب و فکرهای مهم و سودمند برای دیگران گفته شدند، اما یک کلمه تحقیر یا توهین فرق ندارد به عنوانی که این شرح را برای ما غیر قابل استفاده میگرداند. امیدوارم که از این چیز شما خفه یا ملول نمیشوید، به منفعت کار است و شاید در ابتدا تعداد شرح‌نویسان ما کم شوند، اما این مهم نیست. مهم آن است که کم باشد و خوب باشد. تشکر.